ما پزشک میریم نسخه میده برای بیماری‌های بسیار مهلک، عمل نمی‌کنیم، هی عذرخواهی نمی‌کنیم از آقای دکتر. یه بارم عذرخواهی کنیم آقای دکتر میگه خب حالا به من ربطی نداره، حتما اینو میگه حالا میخواد از من عذرخواهی کنیم. ولی خداوند متعال خودشو آورده وسط تو زندگی انسان. من از مادرت بدتر تو رو دوست دارم. خداوند متعال این عالم رو منظم آفریده. کائنات رو ببینید، در این عالمی که خدا همه چیز رو مرتب آفریده به انسان اراده و اختیار و آزادی داده. خب این انسان اشتباه میکنه، خلافی رو انجام میده. عجیب اینه خدا اسم این رو گذاشته گناه، معصیت. خدا ما خودمون رو خراب کردیم، ظلمت نفسی، ما خودمون رو اذیت کردیم. شما چرا این رو به خودت میگیری؟ یک کسی دست خودشو گذاشته روی سنگ قصابی، ساطور زده، انگشتای خودشو انداخته. بابا ما به خودمون ضربه زدیم، شما چرا این ضربه‌ای که ما به خودمون زدیم رو به خودت میگیری یه جورایی؟ اصلا خداوند متعال چرا برنامه‌ای که به ما داد رو دستوری کرد که حالا هر خلافی تو این برنامه انجام میدیم میشه خلاف دستور خدا؟ میگه ببین این اشتباه ها رو بکنی نافرمانی منو کردی، به خودت لطمه بزنی من ناراحت میشم ازت. من چیزایی که به نفعت دستور بهت میدم. با اصرار، با التهاب سخن میگه، هی میبره بهش، هی میبره جهنم، کاملا تبلیغاتی صحبت میکنه. چرا این کارا رو میکنی خدا؟ دیگه نمیفهمی من چرا ناراحت میشم؟ من از مادرت بدتر تو رو دوست دارم. خب خدای تو دستورم ندی، من باید اینا رو انجام بدم. چرا دستور خودتو میاری وسط؟ آیا شدت علاقه خدا به انسان نیست؟ چه فلسفه دیگه ای داره؟ آقا جهاد، از خودت مقابل دشمن دفاع کن. اخلاقت خوب باشه. عجیب اینه که اینا رو انجام ندیم، اسمشو گذاشته گناه، منو معصیت کردی. خدا من وقتی خودمو میزنم شما چرا ناراحت میشی؟ محبت شدید و عجیب و غریب خدا رو نمیرسونه به ما؟ مثلا خدا نعوذ بالله یک سلطان بد اخلاق ستمگریه که کلا حالا یه حرفی زده گوش ندی ناراحت میشه و غضب میکنه و پدرتو در میاره. اصلا اینجوری نیست. خدا چه نیازی داره؟ فقط شدت محبت، هیچ حکمت دیگه ای نداره. کسی دست خودشو گذاشته روی سنگ قصابی، ساطور زده، انگشتای خودشو انداخته. چرا اسم اینا رو گذاشتی گناه؟ چرا به خودت میگیری خدا؟ خیلی عجیبه. محبت شدید و عجیب و غریب خدا رو نمیرسونه به ما؟ من از مادرت بدتر تو رو دوست دارم.